سلام. توی این ویدیو میخوایم یک مدل دیگه از دیپلویمنت یا حالا بهتر بگیم سروینگ رو میخوایم انجام بدیم که خب خیلی روش ساده است و مکانیزمش کلا متفاوت از چیزی که تا الان انجام داده بودیم. روش کار به این شکلیه که فرض رو برای میگیریم که شما نه سروری دارید نه دسترسی به هیچ ترد پارتی دارید و اپلیکیشن تو سایتتون هر چیزی که هستش رو دارید روی لوکال خودتون سرو میکنید. یعنی اصلا قرار نیست جای سرو بشه، یعنی جای پابلیش بشه یا حتی ممکنه بخواید پابلیشش بکنید، ولی فقط رو لوکال خودتونه و میخواید بتونید این رو روی اینترنت قرارش بدید. آی پی پابلیک هم ندارید، وی پی ان هم ندارید، وی پی اس هم ندارید، هیچ چی نیست. فقط میخواید ببینید که چجوری میتونید با استفاده از کلادفلر بیاید لوکال خودتون رو روی اینترنت سروش بکنید. فرضاً میخواید با یه نفر شیرش بکنید، نظر اونو بپرسید و حالا کامنتی اگه میخواید بگیرید و از این تیپ سناریو هاست. میتونید حتی به عنوان پروداکشن استفاده بکنید، یعنی اگر کارتون رو انجام میده، نه حالا به صورت لوکال فرض رو بگیریم اینکه شما یه سروری دارید و از این طریقی که میخوایم الان انجام بدید میخواید کلادفلر رو متصل بکنید به سرورتون برای اینکه سرورتون رو انجام بده، ولی با لوکالتون هم میتونه ارتباط حتی داشته باشه. فیچری که میخوایم در موردش صحبت کنیم تانلینگیه که زیرو تراست در اختیارمون قرار میده و از طریق این ما میتونیم بیایم در واقع لوکالمون رو سرو بکنیم. من برای اینکه بتونم حالا از این فیچر استفاده کنم، اول سایتی که داشتم و میام توی لوکال خودم و اینجا وبسایتی بود که داشتیم، وبسایت حالا اون لندینگ که داشتیم رو اینجا من الان دارمش. یه کامند داکر ران میکنم. چی دارم میگم اینجا؟ میگم که داکر ران کن داشتی، حالا دیتاچش میکنم و اسمشو میذارم لندینگ. میگم پورت 8000 سیستم من رو بایندش کن به پورت 80 این کانتینر انجینیکسی که میخوای رانش بکنی. من از بیس ایمیج انجینیکس دارم استفاده میکنم برای اینکه سایتمو سرو بکنم. انجینیکس هم در واقع این محتویات ایندکس داده محتویات سایتتون رو بهش بدید به صورت دیفالت بدون اینکه نیاز بشه تنظیماتی انجام بدید، سرورتون رو براتون انجام میده. به شرط اینکه اون فولدری که حالا اینجا الان میبینید آدرس فولدر اون استش بیلدی که تمام محتویات اون سایت من هستش رو مانتش کنم به یوزر شیر انجینکس HTML که بای دیفالت بدون اینکه نیاز باشه هیچ کانفیگ انجام بدید، وقتی شما کل محتویاتتون رو میریزید تو این فولدر، اولا انجینکس دیفالت میره اون فولدر رو نگاه کنه، هر ایندکس HTML که توش باشه رو براتون سرو میکنه دیگه. پس با همین کامند ساده بدونه که نیاز بشه کانفیگ رو انجینیکس انجام بدیم یا کار خاصی بکنیم، من باید بتونم رو لوکال خودم رو پورت 8000 بتونم در واقع این خروجی کارم رو ببینم که من الان لوکال هاست 8000 میگیرم، سایتم بالاست. پس من الان یک سایت رو لوکال خودم دارم روی یه پورت مشخصی. این میتونه هر جای دیگه باشه، روی سرور شما داره سرو میشه و نمیخواید با آی پی باش کار بکنید، میخواید بدید کلادفلر رو هندلش بکنه. برای این کار میام توی کنسول اصلی در واقع کلادفلر که وارد میشی، تو قسمت زیرو تراست، توی قسمت اکسس یه گزینه‌ای داره به عنوان تانل. تانل رو میزنم و کریت تانل رو انتخاب میکنم. یه تانل جدید میخوام درست بکنم، اسمش رو میذارم لوکال و حالا هر اسمی که خواستید توی بذارید، اسم سرورتون یا هر چیز دیگه. یه اسمش میدم، تانلم رو سیو میکنم. میگه که اون سرور، اون استیشنی که اون به قول خودش انوایرمنتی که قراره با من ارتباط برقرار کنه، حالا چه پلتفرمیه، ویندوز، مک، دبیان، رد یا داکر. خب من داکر نصب دارم رو سیستمم، داکر انتخاب میکنم برای اینکه بتونم راحت‌تر پاکش بکنم. میتونید از در واقع دبیان یا رد هم استفاده کنید. در واقع پکیجش رو نصب بکنید، سرویسش رو ران بکنید، توکن رو بهش بدید که بتونه سشن رو برقرار بکنه دیگه. داکر فکر کنم خیلی راحت‌تر باشه، با یک کامند میتونید رانش بکنید. میگه این کامند داکر رانو که میره از بیس ایمیج کلادفلر استفاده میکنه و با یه سری پارامترایی که خودش داره میده و توکنی که اینجا جنریت کرده، میگه اینو توی اون استیشن تو جایی که هستش کپی کن و به محض اینکه ران کنی، من اینجا نشون میدم که کانکشنم برقرار شده یا نه. کپی میکنم، میام توی ترمینالم، کامندشو پیست میکنم. فقط حتما داکر رانتون رو داش دی ران بکنید که این لازم نباشه کنسول باز نگه دارید. دیتاچش بکنید که بک‌گراند ران بشه دیگه، لازم نباشه کنسولتون باز بشه. یه داش دی فقط داخلش بذارید. الان اگه من داکر پی اس بگیرم، یه وبی داشتم که رانش کردم، یه دونه در واقع کلادفلره که اینجا ران شده. اینجا هم بیام میبینم که در واقع اتصال لوکال من با این کلادفلر چی شد؟ برقرار شد. نه پورت فایروالی میخواد بزنید، چون سشنش از داخل این در واقع کانتینر به بیرون زده میشه. یعنی از آی پی آی وایت لیست کلادفلر داخلتون رولی نمیخواد، آوت گوینگ در واقع ترافیک این کانالی که الان برقرار کرده و نیاز به تنظیمات فایروال هم نداره. داره میگه این توکن رو جایی نگه دار که موقع حالا بعدا اگه خواستی بهش دسترسی داشته باشی این هم داشته باشیش، که خب فعلا ما نمیخوایم اینو. نکست رو میزنم. اینجا میگه که دیگه الان من این کانالم رو در واقع ایجاد کردم، میتونم بیام یک سری در واقع آدرس ها رو
به اون در واقع استیشن، به اون سروری که متصل کردم بهش پوینتش بکنم. مثلا میگم که این بار لوکال من رو local.aws.learn رو بزن به HTTP این آدرسی که داخل در واقع سیستمم دارم، که حالا اگه آی پی پابلیک بود، آی پی خودش بود، من برای اینکه بتونم به این دسترسی داشته باشم آی پی در واقع این سیستم رو باید بردارم اینجا بهش بگم سرو بکن. اگر لوکال هاست بدید، تو سمپل خودش اینجا داره میگه لوکال هاست بدید، لوکال هاست چون دارید داکری این کلاتل رو ران میکنید ممکنه که لوکال هاستش در واقع دنبال لوکال هاست خود این کانتینر بگرده و نتونه سرو بکنه. برای اینکه مشکلی پیش نیاد ایف کانفیگ بگیرید و آی پی خود سیستمتون رو، حالا اون آی پی که داره آی پی پرایویتشه که در واقع دارید رو، این رو بذارید که خیالتون راحت بشه این کانتینر کلاتل به این آی پی دسترسی داره و میگم روی این آی پی پورت 8000 چیکار کن، این رو پوینتش بکن به این آدرسی که دارم بهت میدم و من سیف تانل رو بزنم. عملا تانل من درست شده، تانل لوکال من درست شده. میام تو قسمت کانفیگورش، توی اوورویو که داره کانکشن رو نشون میده، توی پابلیک هاست نیما من یک لوکال دات در واقع AWS دارم که اگر کلیک بکنم بازش بکنم میبینید که این الان روی اینترنت هست، حتی اینکوگنیتو هم میزنم میبینید که در واقع سایت من رو داره روی اینترنت سروش میکنه. به همین راحتی من تونستم بیام چارش بکنم در واقع اون لوکال خودم رو که داشتم سرو کردم رو پابلیکش بکنم روی اینترنت بدون اینکه نیاز باشه سروری داشته باشم، بدون اینکه نیاز باشه کار خاصی انجام بدم. با این استپا یه تانلی بین کلادفلر و خودم برقرار کردم و عملا دارم اینو سروش کنم. خب شاید خوب نباشه که اینجوری لوکالتون رو بیرون سرو بکنید، شما مطمئنا نیاز دارید که یه رستریکشن ابتدایی حداقل روش داشته باشید. میتونید از رولای فایروال کلادفلر استفاده بکنید. در واقع توی دی ان اس کلادفلر هم که برید الان یه رکوردی اد کرده برای لوکال این در واقع عرض کنم که دومین ما، میتونید از رولای فایروال کلادفلر استفاده بکنید. یه سرویس خوبی که اینجا داره تو قسمت اپلیکیشن ها میتونید از این استفاده بکنید و برای اینکه دسترسی رو به یک ایمیل خاص فرضاً ارائه بدید، من مثالش رو بزنم. مثلا نمیخواید در واقع آی پی طرف رو بگیرید بگید مثلا به این آی پی وایت لیستش کن، میخواید بگید که این سایت من رو فلانی و فلانی و فلانی ببینن، ایمیلاشون رو داری، میخواید در واقع این ایمیل ها فقط دسترسی داشته باشن به این وبسایت تو و این خروجی کار تو رو ببینن. چجوری پیاداش میکنیم؟ اول میام توی در واقع اکسس گروپ ها یک گروپ جدید درست میکنم، اسمشو میذارم مثلا لوکال ایمیل اکسس و توی اینجا میتونید حالتهای مختلف دسترسی بدید. حالا جزئیات خیلی داره، میتونید در واقع مدل‌های مختلف اتنتیکیشن رو پیاده بکنید. یکی از راه میتونید حتی وایت لیست آی پی رنج بدید. یکی از راهش هم اینه که ایمیل بهش بدید. من فرضاً میگم که در واقع این ایمیل اگر ریکوستی داد بیا چیکار کن، اینو فقط بهش جواب بده و اگر در واقع با این ایمیل درخواستی اومد تو بهش وریفیکیشن کد رو ایمیل کن، کلادفلر ایمیل میکنه و با اون کد میتونه وارد سیستم بشه. پس این شد لیست، یه در واقع یه لیستی از گروه درست کردم فعلا اینجا. سیوش میکنم، این الان لیست من شد. توی قسمت در واقع لیست لوکال ایمیل اکسس هم شد. توی قسمت اپلیکیشن ها من باید بیام یک اپلیکیشن درست بکنم که بتونم این دسترسی که میخوام رو روی این در واقع روی این سایتم، روی این در واقع لوکالم با این گروهی که گفتم رو اساینش بکنم. یه اپلیکیشن جدید در واقع ایجاد میکنم. میگه این اپلیکیشن کجا هاست شده، میگم سلف هاستده، یه اسم میگه بده، میگم فرضاً لوکال اکسس. میگه این سشن که در واقع ایجاد شد چه مدت ولیدیت باشه، میگم 1 ماه ولید باشه که نیاز نباشه دائم وریفیکیشن کد بهش بدی، یه سشن 2 ماه بهش میدم. دومین چی بود؟ local.aws.learn و میتونید حتی لوگو در واقع اون پیجی که قرار نمایش بده اینجا کاستوم بکنید که کاری نداریم با اینا، هم فعلا کاری نداریم پرووایدرها. نکست رو میزنم، میگه یه پالیسی بده، میگم لوکال پالیسی، دوباره الو، میگه سشن این پالیسیه چقدر باشه، میگم بذار مثل همونی که در واقع تو سشن تایمات باشه، میتونید بیا جدا هم تایمش رو تنظیم بکنید. اینجا میگه که این به چه گروهایی اساین بشه، میگم به گروهایی که توی هر ایمیلی که اینجا ست کردم. دوباره میتونم مثلا ادیشنال اینجا حتی اضافه بکنم اگر گروهی درست نکردم که من خب گروهامو درست کردم. نکست میزنم، کورس فعلا نمیخوام، اپلیکیشنمو درست کنم. الان من یه اپلیکیشنی درست کردم که گفتم این دومین روی یک سری تارگت های خاص و با یک سری شرایط خاص سرو بشه. من اگر بیام اینکوگنیتو این بار سایتمو باز بکنم میبینید دیگه سایت به من نشون نمیده، میگه که این در واقع یک رستریکشن روش اعمال شده که
برای اینکه تو بهش دسترسی داشته باشی باید وریفیکیشن کد رو در واقع بهم بدی. میگه ایمیلتو اینجا وارد کن، من ایمیلمو وارد میکنم و سند کد رو که بزنم یه کدی رو بر من ایمیل میکنه و اون کد و با یه یو آر لینک که من اون کد رو که وارد بکنم اجازه دارم که وارد این سایت بشم. که من حالا این کد رو اینجا الان دارمش 825 580 ساین این و میبینید که الان به من سایت رو داره نشون میده و این سشن هم بازه، یعنی میتونم در واقع تا وقتی که توی این وب هستم، توی این براوزر هستم، اجازه دارم که از این استفاده بکنم و تا مدت 1 ماه این توی کوکیش هست و در واقع میتونه به جای من سشن بزنه و من سایت رو ببینم بدون اینکه نیاز بشه هر بار بخوام اتنتیکیت انجام بدم. پس دیدید ما اومدیم یک دومینی رو روی لوکال خودمون سرو کردیم و تا حدودی هم رستریکتش کردیم برای اینکه مطمئن باشیم کسی دسترسی نداره. از این تیپ سناریوها میتونید با این زیرو تراست کار بکنید و توی حالا سایتتون استفاده بکنید، نه تنها روی لوکال هاستتون در واقع این تانلینگی که هست استفاده بکنید. از این اپلیکیشن و این تیپ دسترسی ها خیلی میتونید زیاد استفاده بکنید. به عنوان مثلا یه استیجینگی دارید روی سیستم staging. مثلا aws.learn.net و این استیجینگ رو تو الان درگیر این بودید که یه وی پی ان سروری بیارم بالا، یه وایت لیستی درست بکنم، بعد اینا رو تو وایت لیست ادشون بکنم، حالا دیولپر من باید وی پی ان بزنه، وی پی ان زد، بعد در نهایت آی پی رو تازه بگیره که بتونه اون استیجینگ منو ببینه. اگه میخوای درگیر این قضیه نشی، راحت بیا یه دونه گروه بر خودت درست کن، اون اپلیکیشنی هم که تو کلادفلر دیپلوی کردی رو اینجا در واقع دومینش رو بذار، رولت رو تعریف کن. فقط و فقط کسایی که ایمیلشون رو وارد کردن و ایمیلش تایید شده در واقع میتونن دسترسی داشته باشن. حتی توی گروه ها یه چیز خوبی که داره، شما تو ایمیلش یه گزینه داره end email end in. مثلا شما فرض کنید که میخوای به کل کمپانی دسترسی بدی، میگه کل آدرسایی که با مثلا aws learn.net تموم میشد، هر ایمیلی بود، علی، حسین، اکبر، رضا، هر کسی که ایمیلش در نهایت @aws.net بود، وریفیکیشن کد بهش بده. نیاز نیست دیگه من تک تک بیام یوزر رو رد بکنم، فقط کافیه که اون طرف توی دومین شما یه ایمیل داشته باشه. به همین راحتی میتونی یه رستریکشن خوبی رو اعمال بکنی در واقع روی کلادفلر. نیاز نباشه که خیلی درگیر حالا عرض کنم که وی پی ان و وایت لیست و رول زدن و فایروال ست کردن و اینا باشه. به همین راحتی میتونی در واقع چیکار کنی، سایت رو دیپلوی بکنی و رستریکتش هم بکنی. این یه ویدیو حالا تقریبا کوتاه در مورد اینکه چجوری میتونید یه سناریویی رو از در واقع تانلینگ، ترکیب تانلینگ و اپلیکیشن ها توی زیرو تراست کلادفلر پیاده بکنید. امیدوارم مفید بوده باشه. سوال داشتید حتما کامنت بذارید بپرسید و خدا نگهدار.